سلام، من ساجد هستم و سالها پیش زمانی که حدوداً 25 سالم بود با اجنه روبرو شدم. ابتدای داستانم از جایی شروع میشه که من خیلی درگیر ثروتمند شدن بودم. تصمیم داشتم که به هر شکلی که شده از پسش بر بیام و راه 100 ساله رو یه روزه طی کنم. جوون بودم و جاهل. من تو خانواده بزرگ شده بودم که وضع مالی متوسطی داشتم. واقعا پدر و مادرم برای من و تمام خواهر و برادرانم کم نذاشته بودن، ولی من سقف آرزوهام بلند بود. پدر منم اونقدر مال و ثروت نداشت که باهاش بشه آرزوهای درون سرم رو به واقعیت تبدیل کنم. من در اون زمان به کاری فکر میکردم که تمام آرزوهامو به واقعیت تبدیل کنه. با گذشت زمان فهمیدم که باید چیزهایی همانند رحم کردن، انسانیت و تمام خوبی‌های درونمو پاک کنم و فقط به خودم فکر کنم، نه چیز دیگه‌ای. تو ذهنم هی سوال میشد که افرادی که الان انقدر ثروتمند هستن چجوری به این ثروت دست پیدا کردن؟ این منو خیلی عصبی میکرد. شما هم در صورت تمایل میتونید داستانهای ترسناک خودتون رو با یه تلگرامی که روی صفحه میبینید ارسال کنید. ممنونم. یک دوست داشتم که خیلی با هم صمیمی بودیم. اون دیگه وضعش از من بدتر بود. همین یک خونه و ثروت اندکی که پدر من دارا بود، پدر اون دارا نبود. برای همین زیاد درباره آینده و آرزوهامون با هم دیگه صحبت میکردیم. اینم به شما بگم که من و دوستم با همدیگه درس میخونیم. همین که زمان جلوتر میرفت نمیدونستیم باید چی کار کنیم و دست به چه کاری بزنیم، تا اینکه یه روز دوستم اومد به دیدن من و گفت ساجد، یه فکری به سرم زده. گفتم چه فکری؟ گفت بیا با هم به خونه مادر شوهر عمم دستبرد بزنیم. اون یه پیرزن تنهاست و کلی طلا و پول داره تو خونش. یه روز که عمم داشت با پدرم صحبت میکرد میگفت مادر شوهرش داخل خونش یه گاف صندوق داره که تو اون گاف صندوق پر از پول و اشیاء به درد بخوره. کلی سکه طلا داره که تمام اونا متعلق به ارثیه که از پدر و مادرش بهش رسیده. اون روزا انقدر با خیال بافی کردن شبا خوابیده بودم که فقط دنبال راهی بودم برای ثروتمند شدن. اصلا به خوب بودن و بد بودن کاری که قصد داشتم انجام بدم فکر نمی کردم. ازش پرسیدم آدرس خونه اون پیرزن رو بلدی؟ گفت آره. گفتم به نظرت میشه کلید گاف صندوق رو پیدا کنیم؟ گفت پیرزن رو یا تهدید میکنیم یا مجبورش میکنیم که بازش کنه. 2 نفریمون زده بودیم به سیم آخر. بعدم گفت ساجد، از سر تا پای اون پیرزن پر شده از طلا. گفتم اون پیرزن تنها زندگی میکنه؟ گفت آره، فقط از صبح تا وقتی که میخواد بخوابه یه زن برای انجام دادن کارهای خونه و پخت و پز میاد خونش. کسی هم با اون پیرزن به جز این زن که میاد براش کار میکنه سازگار نیست، چون اون پیرزن چاق و بسیار بد اخلاقه. عمم میگفت چندین زن برای نگهداریش به خونش رفتن ولی به یک روز نکشید که فرار کردن. بعد از گذر چند روز تصمیم گرفتیم که این کار رو انجام بدیم. فکر کردم که امروز موقعیت خوبیه. چند بار با دوستم به کنار خونه پیرزن رفتیم. من حسابی اون محله و خونه اون پیرزن رو زیر نظر داشتم. خونه اون پیرزن تقریبا 2 طبقه بود و در محله متوسط و از زمان ساختشم شاید 40 سال میگذشت. 100% همه شما همچین خونه هایی رو حتما از نزدیک دیدین. به محض ورود به ساختمون یک راه پله جلومون بود که میخورد به طبقه دوم. هر طبقه یه اتاق خواب، یه پذیرایی و یک آشپزخونه متوسط به چشممون میخورد. با دیدن خونه همون روز اول گفتم مطمئنم که این زن ثروتمنده، چون که ظاهر خونه جوری به نظر نمیرسید که فرد ثروتمندی داخلش زندگی میکنه. دوستم گفت پیرزن خسیسیه و آب از دستش چکه نمیکنه، برای همین خونه بهتری برای خودش نخریده. آره دقیقاً. خلاصه نمیخوام وارد جزئیات بشم. تصمیم گرفتم از علمک گاز خونه بغل به پشت بوم خونه همسایه برم و بعد از اونجا خودمو برسونم داخل حیاط خونه پیرزن. بعدش بیام در رو برای دوستم باز کنم. اینجوری که دوستم آمار گرفته بود، اون زن شبا زود میخوابید و دری که به حیاط راه داشت و قفل نمیکرد. دوستم از عمش شنیده بود که آخرین باری که شوهرش به مادرش سر زده توان راه رفتن نداشته
و اگه کار ضروری داشته باشه یا بخواد غذا یا دارو بخوره مینشینه. من فکر میکردم اون پیرزن دیگه از دنیا بریده و دیگه مال دنیا براش ارزش نداره، اما فکر میکنم منتظر کسی بوده تا وارد اونجا بشه و دین اجنه رو ادا کنه و بعدش بمیره. از شانس بد ما رو قربانی دینش به اجنه کرد. خلاصه اون شب من و دوستم با 2 تیکه پارچه برای پوشوندن صورتمون و چاقو و چند تا تیکه وسیله دیگه برای تهدید اون پیرزن و دفاع از خودمون با موتور راهی اون محله شدیم. من اونقدر تو کار خودم قاطع بودم که به سرعت خودم رسوندم به پشت بوم. بعدشم سریع پریدم تو حیاط خونه، وارد شدم و در باز کردم تا دوستم بیاد داخل. باورم نمیشد اون پیرزن تمام چراغای اون خونه رو روشن گذاشته بود، انگاری که پیرزن منتظر ما بوده. زمانی که خواستیم بریم داخل به دوستم گفتم میدونی پیرزن طبقه بالاست یا پایین؟ که گفت تصمیم گرفتم هر 2 طبقه رو بگردیم. وقتی که وارد سالن شدیم یه بوی خیلی بدی به دماغم خورد، انگاری یکی یه پلاستیک پر از فضولات گرفته بود جلوی دماغم. در حدی بد بود که میخواستم بالا بیارم. دوستم هم همین حالت رو داشت. اون پارچه‌ای که جلوی صورتمون بسته بودیم جوابگو نبود. دستمو گرفتم جلوی بینیم، با چاقویی که توی دستم بود در اتاق خوابو باز کردم. کسی نبود. یهو از طبقه بالا یه صدایی به گوشم خورد. از پله‌ها رفتیم بالا. همین که به آخرین پله رسیدیم روبروی ما اون پیرزن چاق بچک روبرومون روی مبل نشسته بود. یک کیسه از بغل شکمش از لباسش بیرون زده بود که انگاری دکترها برای تخلیه روده‌هاش بهش وصل کرده بودن. طبقه بالا به شدت بدبوتر از طبقه پایین بود، ولی از سر تا پای اون پیرزن پر بود از صلاح، اما چشاش خیلی ترسناک بود. من و دوستم تصمیم گرفتیم که بریم طرفش و صلاحاشو در بیاریم، ولی در بین راه محکم به زمین خوردم، مثل اینکه کسی که نمیدیدم پاشو گذاشته جلوی پام. پیرزن شروع کرد به خنده های بلند و ترسناک. دوستم همینجوری که ایستاده بود زد زیر گریه و التماس کردن. من از جام سری بلند شدم، به پیرزن گفتم بگو که گاف صندوق کجاست وگرنه با چاقو میزنمت. خندید و گفت آرزومه که یکی منو با چاقو بزنه. اون زن یک سر دهنشو باز میکرد و حرف میزد. اون بوی گند هی بیشتر میشد، ولی من داد زدم و گفتم زود باش بگو گاف صندوق کجاست. پیرزن اونقدر هیبت ترسناکی داشت که جرأت نمیکردم چاقو رو سمتش بگیرم که یهو یه صدایی از توی اتاق اومد، مثل صدای قیش قیش لولای در. گفت برو تو اون اتاق، سر تاقچه هر چی بود بردار. با لبخند و خوشحالی آدرس میداد، انگاری که به آرزوش رسیده بود. وقتی رفتم در رو با پا باز کردم. روی تاقچه پر بود از سکه و اجناسی از جنس طلا. روی دیوارای دور تاقچه شکل‌های عجیبی با زغال کشیده شده بود. تو عمرم چنین شکلایی رو ندیده بودم، ولی با دیدن اون همه طلا اصلاً بهشون توجه نکرد. انقدر عجله کرده بودیم که کیسه یا کیفی برای ریختن طلاها با خودمون نبرده بودیم. لباسمو در آوردم و با چند تا گره به حالت گونی درش آوردم. بعدش هم سریع کاپشنمو بدون لباس زیر به تن کردم. هرچی که اونجا بود و نبود و ریختم داخل لباسم. خیلی خوشحال بودم، اما نمیدونستم اون پیرزن از این که ما داریم اونا رو میدوزیم از منم خوشحال تره. رفتم بالا سرش. دوستم که از اول تا آخرش فقط گریه میکرد و التماس، بهش گفتم دهنتو ببند. اون پیرزن رو کرد به دوستم و اسمشو برد. گفت دوستت راست میگه، من به کسی چیزی نمیگم. من فکر کردم چون که دوستم زیادی حرف زده از تون صداش اونو شناخته. بعدشم بهش گفتم هرچی طلا به خودت آویزون کردی در بیار. به خدایی که بهش باور دارید بدون یک ذره اجبار کردن تک تک طلاهاشو در آورد و گذاشت روی میز جلوش، به جز یه انگشتر که تو انگشت کوچیکه دست چپش بود به بیرون نیاورد. گفت این متعلق به مادرمه، زمان مرگش از دستش در آوردم، اینو نگه میدارم، بقیه چیزا رو با خودتون ببرید. بهش گفتم اگه ما رو لو بدی شبانه میام و کلکتو میکنم. گفت چشم و من از خوشحالی زیاد جرأت پیدا کرده بودم. سری دست دوستمو گرفتم و از پله ها اومدیم پایین. یه فشاری روش بود، انگاری که از چهره اون پیرزن خیلی ترسیده بود. واقعا عصبی شده بودم.
مردی که بهم پیشنهاد دزدی داده بود خودش از اول تا آخر گریه میکرد و التماس. اگه اون زن خودش با ما راه نمیومد محال بود بشه کاری کرد. یه دستم طلاها بود و یه دستم داشتم اونو دنبال خودم میکشوندم. موتور رو سر کوچه به صندوق صدقات قفل کرده بودم. دوستم خیلی حالش بد بود. سریع موتور رو روشن کردم و تا جایی که میشد گاز دادم. اون شب دوستم اومد به خونه ما، رفت حموم، یه دوش گرفت، بعدم همونجا تو اتاق خوابید. میترسیدم از شدت ترس خرابکاری کنه و همه چیز رو لو بده. وقتی که قشنگ خوابش برد طلاها رو بردم داخل حیاط خونمون و پنهونشون کردم. روز بعدش خبر دادن که اون پیرزن فوت کرده. وقتی خدمتکارش صبح وارد اونجا میشه با جسد پیرزن مواجه میشه. خلاصه خیالم راحت شده بود که دیگه لو نمیریم. وقتی که دوستم بیدار شد حالش یکم بهتر شده بود ولی یه حرفای عجیبی میزد. بهم میگفت ساجد دندوناشو دیدی چقدر زشت و تیز بودن؟ یا اون شاخهای رو سرش، اون دستای ترک خوردهش؟ انگاری اون پیرزن و یه چیز دیگه دیده بود که من ندیده بودم. درباره همه چیز حرف زد به جز طلاها. کلا ریخته بود به هم. یه روز که عمه دوستمو دیدم بهم میگفت وقتی مادر شوهرش مرده بود کلی پول و سکه تو گاف صندوقش بوده، فقط یکم از طلاهایی که ازشون استفاده میکرده گم شده و تعدادشون زیاد نبوده. تعجب کردم، به غیر از اون همه طلا که من دزدیدم این همه پول داشته؟ راستش میترسیدم فرزند پیرزن متوجه گم شدن طلاها بشه و با پلیس در میون بذاره. بعد چند روز دیگه اونا بیخیال طلاهای گم شده شدن و منم خیالم تخت شد. رفتم جای دوستم، گفتم دقیقاً برام تعریف کن اون روز چی دیدی؟ با ترس و لرز شروع کرد به حرف زدن، اما حرفی در مورد طلاهایی که من ریختم تو لباس و از اونجا دزدیدم حرفی نزد. انگاری زمان براش وقتی که به طبقه بالا رفته بودیم متوقف شده. کلاً چیزی راجع به طلاها یادش نبود. اینطوری بگم که کلاً چیزی که اون دیده بود با چیزی که من دیده بودم فرق داشت. برای همین تا حد مرگ ترسیده بودم. وقتی اینو متوجه شدم که اون نمیدونه که طلاها پیش منم ازش انکار کردم و هیچی بهش نگفتم. اونم بهم گفت آره رفتنمون بیفایده بوده. منتظر بودم تا از خونمون بره. وقتی که رفت شب شده بود. سریعا طلاها رو از جایی که گذاشته بودم برداشتم، ولی طلاها بوی گند اون خونه پیرزن رو میدادن. اولش فکر کردم برای اینه که من اونجا بودم، بعد گذاشتمشون داخل چمدون و تو اتاقم قایمشون کردم. باور کنید روز بعد که بیدار شدم اتاقم بوی گند گرفته بود. مادرم صبح وقتی وارد اتاقم شد سریعا پنجره رو تا ته باز کرد. حتی وقتی که خودمم بیدار شده بودم داشتم اذیت می شدم. رفتم یه پلاستیک بزرگ برداشتم و چمدون رو گذاشتم داخلش تا بوی کمتری به بیرون راه پیدا کنه. بعدشم یه تیکه طلا برداشتم و بردم یه طلا فروشی. قبلشم اونو با صابون 10 بار شستم تا بوش از بین بره، اما طلا فروش بهم گفت از شاه فاضلاب بیرونش آوردی، ولی به هر حال ازم خریدش. با پولش رفتم کلی وسیله برای خودم خریدم که تو اتاقم چیدم و قصد داشتم برای خرید یه خونه شیک و بزرگ داخل بالاشهر اندازه قیمت خونه طلا بفروشم. واقعا نمیدونم اون طلاها متعلق به چه کسی بود که تمام بدنم بوی گند گرفته بود، دقیقاً مثل بویی که تو خونه اون پیرزن بود، اما یکم ضعیفتر. هر چقدر حموم رفتم و به خودم عطر و اسکلون زدم جواب نداد. شب تو خواب یه پیرزن زشت و لاغر اومد تو خوابم که 1000 برابر بوی بدنش از بوی خونه اون پیرزن بدتر بود. تو خواب داشت حالم بد میشد که بهم گفت ساجد تو هم پیمان ما هستی و از گنجینه ما خرج کردی. بعدم بهم دست داد و بلند خندید که یهو از خواب پریدم. رفتم یکم آب خوردم. کل خونمو بوی گند گرفته بود، جوری که پدرم بلند شد و رفت حموم و دستشویی رو نگاه کرد. فکر کرده بود چاه خونمون زده بالا. واقعا دیگه نمیشد اونجا خوابید. رفتم نگاهی کردم به چمدون، انداخته بودمش تو پلاستیک، ولی انگار موجوداتی که همراه اون طلاها بودن خودشون اومده بودن بیرون. اما من حاضر نبودم بیخیال آرزوهام بشم. واقعا تمام بدنم بوی گند گرفته بود از وقتی که اون طلاها رو فروخته بودم. بعد چند روز یه نفر رو پیدا کردم که نصف بیشتر اون طلاها رو از من خریدار بود. بعدم با ترازو مقدار طلایی که قصد داشتم به اون شخص بفروشم و جدا کردم. با اون مرد نزدیک خونمون قرار گذاشتم. اون طلاها قیمت قابل توجهی نداشتن، اما نحسی باور نکردنی باهاشون بود. اون مرد
وقتی در پلاستیکو باز کرد میخواست از شدت بوی بد بالا بیاره. بهم گفت درست دوز بازاره، ولی چرا تو چاه مخفیشون کردی پسر جون؟ منم که چیزی نگفتم. با کمی چونه زدن پول اونا رو بهم داد. از اینجا به بعد فقط جاهای مهم رو براتون تعریف میکنم تا بهتر متوجه روال بیچاره شدن من بشید. بعد از اون افتادم دنبال یه آپارتمان و یکی خریدم، اما اسم میکردم با اون همه عطرهای تندی که به خودم میزدم باز هم بوی بدنم بقیه رو آزار میده. بدون اینکه به خانوادم چیزی بگم در مورد آپارتمان، وسایلشو کامل خریداری کردم. بهشون گفتم یه کار تو یک شهر دیگه پیدا کردم و چند مدتی به اونجا میرم. بقیه طلاها رو هم با خودم بردم. رفتم اونجا و شروع به زندگی کردم. اونجا شبا یه بوی به شدت بدتر و آزاردهنده تر بالای سرم حس میکردم. هر شب میترسیدم و از خواب میپریدم. بعد تو خواب هر شب میدیدم که زنایی پشت سر همون پیرزنی که تو خواب دیده بودم به دیدار من میان و یک کاسه در دست دارن که بوی بسیار بدی میده. هر کدومشون دستشون رو تو کاسه میکردن و یک ماده بدبویی رو به بدنم میزدن. در طول زمان به هر جا که پا میذاشتم مردم از من فاصله میگرفتن. مشغول شده بودم به خرید وسایلی که همیشه عقده اونا رو داشتم. اون موجودات لعنتی کاملا منو سرگرم کرده بودن به کارهایی که همیشه دوست داشتم انجامشون بدم تا کارشون به پایان برسه. یک شب یک مرد چاق کچل که لباس نداشت و پوست تنش سبز رنگ بود اومد تو خوابم. من آورد کنار یه چاه شبیه فاضلاب. حواسم به اون مرد نبود. یهو یک لگد محکم بهم زد و پرت شدم به انتهای اون چاه. وقتی که بلند شدم اون مرد به چندین مرد لاغر و ترسناک که داخل چاه بودن و تمامشون صورتشون شکل عجیب و غریبی داشت بهشون اشاره کرد که منو بیرون بیارن و بعدم با چوب شروع کردن به زدن من. وقتی که بیدار شدم تمام بدنم از ضربه های محکم اونا کبود شده بود. شب بعد قبل از اینکه بخوابم یه سایه یهو اومد روی تختم. اصلا چهرش معلوم نبود، صورت نداشت، مثل دود بود. بهم گفت خوش اومدی به جمع ما. بعدش هم یهو ناپدید شد. یه زن پا به اتاق گذاشت. در حدی زشت و بدبو بود که غیر قابل تحمل بود. دندوناش از دهنش زده بود بیرون. موهاش کم پشت و پریشون بود. قدش هم خیلی کوتاه بود. از بدنش همون مایعی که بهم تو خواب میزدن روی زمین میریخت. اومد یکم جلوتر روبروم ایستاد. بهم گفت تو سر سفره‌ای نشستی که متعلق به ما بوده. واقعا براتون هر چقدر از کثیفی و بدبو بودنش بگم کم گفتم. ادامه داد سالها قبل سوگل نشست و الان اون بلند شده و حالا تو جای اون نشستی. منظورش از سوگل مادر شوهر عمه دوستم بود. بعدم دستشو گذاشت روی صورتم. نمیدونم چی شد که بیهوش شدم. هر روز به بوی گند بدنم اضافه میشد. وقتی جایی میرفتم همه فقط به خاطر پولی که داشتم منو میخواستن. دنبال دعانویس افتادم. اونا منو تو خواب و بیداری کتک میزدن. کاری کرده بودن که حتی نتونم روی پاهام واستم. اون دعانویسم حتی حرفای منو باور نکرد، چه برسه به اینکه درمانم کنه. هر روز التماس کردم به درگاه خدا که هیچ چیزی نمیخوام، فقط زندگیم شبیه قبل بشه. یه روز وقتی تو پارک قدم میزدم چشمم به پیرزنی خورد که گوشه نشسته بود. وسایلی جلوش گذاشته بود که خیلی به درد کسی نمیخورد. رفتم بهش پول بدم. خودشو کشید عقب و بهم گفت میدونم بوی بدی میدن. نشستم و با گریه بهش گفتم چی به سرم اومده، حالم از خودم به هم میخوره. اون زن بلند شد و دست منو گرفت و دنبال خودش کشید. فهمیدم میخواد چیزی بهم بگه. بعد از نیم ساعت پیاده روی رسیدیم به یه خونه متروکه. کلید انداخت و رفتم داخل. اونجا ایستاده بودم که یه پسر بچه اومد و گفت بیا داخل آقا. منم دم در اتاق ایستاده بودم چون نمیخواستم اونجا بوی بدی بگیره که پیرزن با دست اشاره کرد بیا داخل. رفتم نشستم روبروش. اون پسرم نشست کنار پیرزن. اون پیرزن به یک زبون عجیبی حرف میزد و اون پسرم برام ترجمه میکرد. پیرزن میگفت موجودات ماورا در هر 100 سال تمام وسایل و طلاهایی که از انسانها میدزدن نزد پادشاه خودشون میبرن، اما اونا این وسایل رو نمیتونن در بعد خودشون زیاد نگهداری کنن. ولی اون روزی که اجنه اون وسایل رو برای نشون دادن به پادشاهشون میده و بعد خودشون میبرن در بین انسانهایی که این قضیه رو میدونن پخش میکنن که این روز به اسم روز سفره اندازی معروفه که میزبان اون سفره اجنه هستن
که تو باید به وسایل سفره اجنه دست زده باشی که دچار چنین مشکلی بشی. از خوشحالی اشک میریختم که حداقل فهمیده بودم مشکلم چیه. بعد گفت فقط یک قبیله از اجنه وجود داره که وسایل انسانها رو به سرقت میبره. بهش گفتم راه حل این موضوع رو میدونی؟ گفت آره، اما دیگه توانی برای انجام دادنش ندارم. به خدا شروع کردم به بوسیدن پاهاش برای کمک کردن. بهم گفت برو 2 روز دیگه بیا. وقتی که داشتم میرفتم یه برگه داد، گفت اینا رو خریداری کن. اون وسایل به شدت چرت و پرت بودن. چراغ خیاطی قدیمی، چراغ نفتی سفید و سماور مسی زغالی. خیلی طول کشید تا اون لوازم رو خریدم. وقتی به اونجا برگشتم پیرزن گفت هر چی طلا مونده رو بیار. تمام طلاها رو گذاشت داخل وسایلی که خریده بودم. بعدش حرکت کردیم، رفتیم سمت یک بیابون نزدیک شهر. اون پیرزن رفت کنار کوهی که اونجا بود. اون پسر بچه هم همراهمون بود. گفت شب رو باید اینجا بگذرونیم. نیمه شب یک جا رو بهمون نشون داد و گفت اندازه قدت اینجا رو حفر کن. 2 ساعت با اون پسر بچه اونجا رو کندم. اون پیرزن تمام وسایلی که خریده بودم و اومد گذاشت کف گودال. طلاهای باقی مونده رو هم درونش گذاشت. بهم گفت لبه اون گودال زانو بزن. زانو زدم و پیرزن دستش روی سرم گذاشت و شروع کرد به خوندن. بعد چند دقیقه خودش هم سرشو کرد تو گودال. شروع کرد به حرف زدن. وقتی پشت سرمو نگاه کردم دیدم همون زن زشت کثیف که غول نگهبان بود پدیدار شد. اون پیرزن با همون حالتی که لال بود چیزهاییو به اون موجود کثیف بدبو گفت. یهو دیدم اون غول رفت درون گودال. بعدم پیرزن گفت پرش کنید. منم خاک ریختم داخلشو پرش کردم. چند قدم که دور شدم یک باد خیلی شدید وزید. وقتی اون باد به تنم خورد یه چیزی رو با خودش برد که همون بوی گند بود. باور کنید از خوشحالی گریه کردم و خدا رو شکر کردم. در راه برگشت متوجه شدم که اون پیرزن دعانویس با اونا ارتباط گرفته بود و اونا در ازای طلاهایی که فروخته بودم درخواست اون وسایل رو از من کرده بودن. من در ازای چیزهایی که برای خودم خریداری کردم هزاران بار از خودم متنفر شدم. متوجه شدم که سوگل تمام مشکلاتش از زمانی شروع میشه که بر سر سفره اجنه نشست و دیگه راهی برای رها شدن پیدا نکرد. خوشحالی سوگل برای این بود که من در جای اون بر سر سفره اون موجودات نشستم. اون پیرزن هم از پدرش چیزهای زیادی یاد گرفته بود. بعد از لال شدنش در مراسم جنگیری از این کار متنفر شده بود. برای اینکه دلش برام سوخته بود اون لطف رو در حقم انجام داد.